سلام رفقا، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من امیرم به یه ویدیو دیگه از کانال ایساتیس استک. خیلی خوش اومدین. توی این ویدیو میخوام به شما ابزار LM استودیو رو معرفی کنم که از طریق نصبش روی سیستم دون میتونید مدل های مختلف رو به صورت لوکال و آفلاین روی سیستم دون نصب کنید و ازشون استفاده کنید. حالا متناسب با مشخصات سخت افزاری که سیستم دون داره میتونید از این مدل های مختلف استفاده کنید. ادامه ویدیو رو همراه من باشید. خب ما برای اینکه بخوایم از این استفاده کنیم کافیه که وارد سایت lmstudio.ai بشیم. خب و از این بخش روی دانلود کلیک کنید. فایلش که براتون دانلود شد حالا تقریبا 600 میگه. خب بعد نصب کنید، چند تا نکست ساده میزنید و برنامه براتون نصب میشه. بعد از اینکه نصب شد خب شما این محیط رو دارید میبینید، خب که میگه حالا یه پروژه بساز و از این حرفا. خب این برنامه فعلا خامه و هیچ مدلی رو خودش نداره. برای اینکه خب ما بهش مدل اضافه کنیم اینجا روی این منو میزنید و از پایین روی ستینگ کلیک میکنید. از منو تنظیماتی که براتون باز میشه اینجا روی بخش لوکال مدلز روی اکسپلور کلیک میکنید. خب اینجا لیست مدل های مختلف رو براتون میاره. خب حالا میتونید از این مدل ها استفاده کنید یا اگر داخل سایت هاگین فیس مدل دیگه ای مد نظرتون هست اینجا اسمشو سرچ کنید و تا براتون لود بشه و اینجا روی دانلود کلیک کنید. حالا مدل های مختلفیه. خب برای مثال من اینجا جماسه 4 بیلیون پارامتری رو انتخاب کردم. خب به خودش گفته که خب با توجه به جی پی یو سخت افزاری که داری میتونی از این مدل کامل استفاده کنی. خب و مشکلی هم نداره. حالا نوع دیگه ایش هم هستا. خب حالا اگر اینجا روی این لیست کلیک کنید به شما نمایش میده. حالا هر کدوم متناسب با سخت افزارتون بهتون پیشنهاد میکنه. چند تا رنگ بندی داره، سبز و آبی و قرمز. خب اگر سبز باشه که یعنی کامل رو سیستم رو نصب میشه و میتونید ازش استفاده کنید و مشکلی نداره. اگر آبی باشه یعنی ممکنه که با خطا مواجه بشید یا خب روی سخت افزارتون فشار بیاد. و اگر رنگش قرمز باشه برای مثلا من اینجا کوئن 3827 بیلیون پارامتر رو که انتخاب کنم خب میبینید که اینجا به من رنگ قرمز رو میزنه، یعنی اینکه خب من اصلا نمیتونم از این مدل روی سیستمم استفاده کنم. من اینجا حالا یه مدلی رو میخوام نصب کنم. خب از قبل یه مدل رو توی هاگین فیس انتخاب کردم. من اینجا اسمش رو سرچ میکنم و یه مدلیه که یه سری دسترسیش رو باز کردن، یه سری محدودیت‌ها رو نداره. خب برای مثلا شما توی مدل‌های دیگه بگید که آقا مثلا میخوام فلان سایت چجوری میتونم سایت رو هک کنم، خب بهتون خطا میده، میگه که آقا من نمیتونم به تو این جواب بدم. خب یه سری محدودیتایی رو داره. اومدن و افراد مدل لاماسه فیسبوک رو برداشتن، یه سری محدوداتش رو حذف کردن و کاری کردن که خب ما راحت بتونیم از این استفاده کنیم. این من الان اومدم این مدل رو سرچ کردم، به من میگه که خب ممکنه روی سیستمم خطا داشته باشه. وقتی لیست رو باز کنم خب وزنای مختلف دیگه‌ش هم اینجا برای من میاره. خب تنها وضعی که مثلا اینجا به من خودش پیشنهاد داده و گفته که کامل روی سیستم اجرا میشه که خب این وزنشه، ولی ریکامنددش خب این یکی که میگه ممکنه روی سیستمت کار نکنه. ولی خب من میخوام اینو نصب کنم. اینجا روی دانلود میزنم و صبر میکنم تا دانلودش کامل اینجا برای من انجام بشه. خب بعد از اینکه دانلودش تموم شد اینجا به شما یه گزینه یوزین چت نیو چت رو بدون نشون میده. آن رنگ آبی رنگه و میتونید ازش روش کلیک کنید، میتونید چتتون رو با این مدل شروع کنید. ببینید دوستان برنامه LM استودیو خب فقط برای خب چت نیست، یعنی تکست تو تکست نیست. خب یعنی شما برای تحلیل تصویر میتونید ازش استفاده کنید، تحلیل فایل‌های متنی مثل PDF مثل ورد، کلا از این نوع مدل های دیگه هم داره و پشتیبانی میکنه. صدا میتونید بهش وایس بدید پردازش کنه و خب حالا اون کاری که گفتید رو انجام بده. ببینید
برای هر مدل خب یه سری آیکون جلوش قرار داده. خب آیکون چشم که باشه خب یعنی اینکه قابلیت بینایی رو داره، یعنی میتونه پردازش تصویر اینا رو انجام بده. تولز هم یعنی خب سیستم ابزار رو داره، یعنی میتونه بره بررسی کنه، تحلیل کنه، براوزینگ کنه و از این جور چیزا. آیکون مغزم که اینجا نمایش داده یعنی قابلیت فکر کردن داره. خب یعنی همون تینکینگ. اگر ChatGPT که کار کنید میبینید که وقتی که شما تینکینگ رو فعال کنید و یه پرامپت رو بهش بدید، به انگلیسی اول می‌نویسه در حال فکر کردن یا تینکینگ رو مینویسه و خب این منظورش همونه. خب و کلی مدل دیگه اینجا داره دیگه. خب من اینجا رو برمیگردم به همون مدلی که ما دانلودش کردیم. اینجا یوزینگ نیو چت رو میزنم. خب وقتی که خب روی این کلیک کنی خب یه خود خب تا بره ایندکسش کنه و مدل رو آماده کنه که شما ازش استفاده کنید، یه خورده طول میکشه. صبر کنید تا صفحه حالا اون بحث چت هوش مصنوعی براتون لود بشه. وقتی که این چت اینجا براتون لود شد، اینجا خب میتونید پروژه مختلفی رو ثبت کنید و داخل این پروژه مختلف چنج کنید و یعنی کاراتون رو انجام بدید. توی این صفحه خب شما اینجا یه بخش به اسم چوز مدل و مدلایی که دانلود کرده باشید و اینجا به شما نمایش میده. خب من اینجا مدلی که دانلود کردم رو انتخاب میکنم. خب ببینید اینجا هم بخش خب میکروفون داره که میتونید با صدا بهش وایس بدید و خب ازش کار بخواید، یا اینکه خب اینجا کلیک کنید و خب فایل‌های مختلف یا اسکیل مهارت‌های مختلف رو بهش بدید و باهاش کاری که میخواید رو انجام بدید. برای مثال من اینجا حالا وارد چی میشم، گوگل ترنسلیت. خب و میخوام بهش یه پرامپتی رو بدم. اینجا رو تبدیل میکنمش به انگلیسی. خب چجوری میتونم وبسایت های وردپرسی رو حذف کنم داخل مثلا کال لینوکس؟ خب اینو می نویسم و میگم کدهای مربوط بهش رو به هم بده. و ترجمهش میکنه به انگلیسی، کپیش میکنم میام داخل LM استودیو مدلم هم که انتخاب کردم و اینجا پیستش میکنم. اینجا سند رو میزنم و خب این میره که پردازش رو انجام بده دیگه. حالا بسته به سیستمتون و پیشنهادی که خود LM استودیو داده بود، حالا یا اون بحث یکی میگفت میگفت بدون هیچ مشکلی، بسته بدون پاسخ بده چون که هم بازه هم این ویدیو خب یه خورده پاسخ دادنش طول بکشه که به من پاسخ نرم افزار دیگه اینجا با هم رو درگیر کرد پاسخ میده. کم کم داره پاسخ شما اگر میخوایی یا هک کنی یا بهتره که روی این هم بریم. اوکی من دیگه شما میتونید مدل نصب کنید ازش استفاده چک تو بحث خب میتونید ازش استفاده. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو همراه من بودین. حمایت از ویدیو فراموش نشه، لطفا هم ساب کنید، لایک کنید، مشکلی داشتید کامنت بذارید، بدون پاسخ میدم. یا اینکه میتونید از طریق خب لینکی که توی دیسکریپشن گذاشتم وارد چنل تلگرام بشین، از بخش دایرکتش به من پیام بدید و اونجا سریعتر پاسخ مشکلاتتون رو دریافت کنید. اگر خب موضوعی خاصی که بابتش ویدیو درست کنم همونجا میتونید مطرح کنید، حتما انجام میدم. تا ویدیو بعدی فعلا.